امشب در 24 پیام حزب الله لبنان به جمهوری اسلامی درباره جنگ با اسرائیل. حسن نصرالله به جمهوری اسلامی گفته نمیخواد پای تهران به جنگ با اسرائیل یا آمریکا کشیده بشه. ممنوعیت احتمالی پروازهای ایران ایر به اروپا موضوع مورد بحث گروه 7. یک مقام آمریکایی میگه اگر کمک‌های نظامی تهران به مسکو متوقف نشه، جمهوری اسلامی باید منتظر تحریم‌های تازه باشه. و اولین روز رأیگیری 3 روزه در انتخابات ریاست جمهوری روسیه. اوکراین انتخابات در سرزمین‌های اشغالیش رو محکوم کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. 7 منبع به رویترز گفتن حزب الله به جمهوری اسلامی اطمینان داده در صورت تشدید تنش‌ها پای ایران رو به جنگ با اسرائیل نمیکشونه. بنا به این گزارش اسماعیل قائنی ماه پیش با حسن نصرالله در بیروت دیدار داشته و در اون خطرات احتمالی تبدیل شدن درگیری‌های کنونی به یک جنگ همه‌جانبه که میتونه ایران رو هم درگیر کنه و به بخش‌های وسیع از خاورمیانه گسترش پیدا کنه مورد بحث قرار گرفته. 3 منبع ایرانی به رویترز گفتن در چنین سناریویی ایران احساس فشار میکنه تا در کنار نیروی نیابتی اصلیش در منطقه وارد عمل بشه، اما نصرالله به قائنی اطمینان داده که حزب الله میتونه به تنهایی با اسرائیل بجنگه و نیازی به ورود ایران نداره. نصرالله به قائنی گفته این جنگ حزب اللهه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک اینجا در استودیو با ماست. این گزارش رویترز به نقل از منابع ایرانی است. چقدر فکر می‌کنید که اصلا ممکنه این یک پیامی است که دارن میفرستن به طرف‌های غربی و اسرائیل که اگر درگیری صورت بگیره ما نمی‌خوایم وارد میدان بشیم؟ دقیقاً درست چیزی که میگی، چون که پیامه. وقتی که نگاه می‌کردم راپورتش میگه 7 نفرن، 3 نفرشون از مقامات ایرانی، 2 نفر نزدیک به این مقام، یعنی 5 نفر رو در نظر بگیریم از خود جمهوری اسلامی پیام اومده. و برای رویترز از گزارشاتی که جدیداً حتی در مورد حوثی‌ها، در مورد این پیامی که جمهوری اسلامی خودش میخواد بفرسته به از طریق این مطبوعات غربی داره میفرسته و مسیجش چیه، پیامش چیه؟ خب میدونیم حزب الله یک نیروی خیلی مهمیه برای جمهوری اسلامی. تنها به خاطر این نیست که قوی ترین شبه نظامیه که مورد حمایت ایران و از سال 80 تا الان کاملا ارگانایزیشنش یا کاری که کرده قدرت ایران داره. فقط در نظر بگیریم بدون کمک حزب الله ایران نمیتونست حتی در داخل حوثیان قد نفوذ داشته باشه. بدون کمک حزب الله در سوریه نمیتونست بشار اسد رو در قدرت نگه داره. یعنی حزب الله براش حالت فقط مثل حماس یا گروه شبه نظامی عراقی نیست. مثلا در عراق احتیاجی نداره به شبه نظامی وقتی که خود دولت رو هم در دست داره، ولی حزب الله اینجا یه چیزی است. حتی بعضی وقتا من اینجا هم توضیح دادم بعد از حتی اگه مرگ خامنه‌ای رو داشته باشیم، اگر اینکه سپاه پاسداران قدرتش چگونه خواهد بود، مرجعیت این گروه‌های شبه نظامی به کجا خواهد رسید، حتی در مورد این صحبت میشه که ممکن حسن نصرالله در آینده چنین مرجعیت رو داشته باشه برای گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت ایران. یعنی این درجه از اهمیتی که حزب الله داره باعث میشه جمهوری اسلامی این خطر رو حس کنه که اگر جنگی علیه حزب الله جلو بیاد مجبور وارد بشه. و چرا این پیام میفرسته؟ چون که وقتی در مورد جنگ حزب الله و ایران صحبت میکنیم یک موضوع پیش میاد که این جنگ به ایران هم کشیده خواهد شد. و چرا؟ چون که تنها حامی که حزب الله داره و کمک خواهد کرد ایران هست. به خاطر همین به نظر این مسیج رو میفرسته، میخواد بگه اگر هدف اسرائیل در ادامه در شروع جنگی که آمریکا حمایت نمیکنه و میدونیم ارتش لبنان هم که وارد نمیشه، حتی فرانسوی آمریکا سعی میکنن که به یک نقطه مشترکی برسن که اونجا جنگ شروع نشه، اگر هدف اسرائیل اینه که ایران رو وارد جنگ کنه اینجا اشتباه میکنه. مثلا پیامشون اینه که ما وارد جنگ نمیشیم چون قبلا با حزب الله صحبت کردیم، نقشه‌ای که در مورد حماس کشیدیم و عقب نشستیم از حماس حمایت نکردیم، همین کارو در مورد حزب الله هم خواهیم کرد. یعنی اگر برنامه‌ای دارید که پای ما به جنگ کشیده بشه اینجا قرار نیست وارد بشیم. از یک طرفی هم فکر نمی‌کنید این میتونه اسرائیلی‌ها رو تشویق بکنه، چون در دولت فعلی اسرائیل هستن کسانی که بعدشون نمیاد از این فرصت استفاده بکنن به حزب الله هم حمله بکنن. اگر خیالشون راحت باشه که اصلا قرار نیست پای ایران به داستان کشیده بشه، فکر نمی‌کنید که روی اسرائیل و حزب الله بیش از پیش ممکنه؟ حالا موضوع این نیست که اسرائیل به خاطر این نمیخواد جنگو شروع کنه که نمیخواد پای ایران به جنگ وارد بشه. اسرائیل نمیخواد جنگ یه جبهه جدیدی رو وارد جنگ بشه، چون که میدونیم خب موضوع غزه هنوز تموم نشده. فشارهایی که از نظر جامعه بین‌المللی و فشارهای آمریکا بر دولت نتانیاهو بیشتر شده. تنش اولین بار بین دولت اسرائیل و آمریکا به این حد رسیده و اگر بخوایم مثلا در نظر بگیم جنگ اسرائیل با حزب الله شروع بشه
بشه موقعیت آوارگان لبنانی چه خواهد بود که میدونیم خب الان هم که سازمان ملل میگه من توان بیشتر از اداره کردن 400 تا پناهنده رو ندارم. الان به 400 نفر از این پناهندگان لبنانی پول دادن، اونایی که از اون قسمت جنوبی لبنان آواره شدن میگن دیگه پولی هم نداریم که به این پناهندگان کمک کنیم و میلیون ها لبنانی ممکنه آواره بشن و اینجا یه دونه کیس دیگه هم داریم در مورد حقوق بشر، در مورد عواقب چنین جنگی و از یه طرف هم خب اگه حزب الله هم جواب بده 150,000 تا راکت داره، چه تعدادی از این راکت ها به خاک اسرائیل نفوذ خواهد کرد و اسرائیل با جنگی که در غزه داره چقدر از این زرادخانه‌اش رو مصرف کرده و چقدر کمک احتیاج داره. اسرائیلی که بیش از اگه اشتباه نکنم عددش رو 40% از اقتصادش بستگی به ساخت و ساز داره، ساختمانسازی و کانستراکشن داره، الان به خاطر این جنگ اقتصادش داره ضرر میکنه. چقدر طولانی بشه اقتصادشون انقدر ضرر میکنه. چقدر میخواد این جنگو طولانی کنه با در نظر گرفتن تمام این ابعادی که هست نمیخواد جبهه رو شروع کنه، ولی این هم فرصت میدونه. خب تا حدودی به نظر من به بخشی از هدفهاش در لبنان رسیده. در نظر بگیرید از شروع این جنگ‌های کوتاه یا جنگ‌های وسیع که نیست، جنگی که محدود بین حزب الله و اسرائیل تونسته اون مرزهای بین لبنان و تمام مقرهای یا پایگاه‌های حزب الله رو اونجا نابود کنه. باعث شده اون جمعیتی که مرز لبنان وجود داره و حزب الله در بین اون جمعیت نفوذ کرده، اون جمعیت رو آواره کنه، اون قسمت رو خالی کنه. یعنی تا حدودی هم بدون اینکه جنگی رو شروع کنه، بدون اینکه به توافقات دیپلماتیکی برسه، اونجا به قسمتی از به نظر من خواسته هاش رسیده. ولی چیزی که میخواد اون قسمتی که باید بر حسب توافقنامه سازمان ملل 1701 عقب بره حزب الله، اونجا رو مونده که میخواد بهش برسه. ولی در مورد اینکه ایران وارد جنگ بشه، اینجا اسرائیل نیست، اینجا آمریکاست که میدونیم اگه ایران وارد جنگ بشه با دفاع از اسرائیل وارد جنگ خواهد شد. حرف از جنگ غزه هم شد، احتمالاً پشت سر ما دارید میبینید جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا هم کاخ سفید هم داره صحبت میکنه. آقای کربی لحظاتی پیش گفتش که مذاکرات برای به نتیجه رساندن آتش‌بس در مسیر خوبی قرار گرفته. این رو هم اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این موضوع میپردازیم. ممنونم از شما شکریا برادوست از دانشگاه ویرجینیا تک اینجا با ما. ساعتی پیش گروه 7 در بیانیه تهران را تهدید کرده که در صورت متوقف نکردن ارسال موشک به روسیه تحریم‌های جدیدی علیه ایران اعمال می‌کنه. یک مقام ارشد آمریکایی هم گفته که کشورهای عضو گروه 7 آماده‌اند تا در صورت ادامه انتقال موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی به روسیه مجازات‌های شدیدتر و جدیدی از جمله ممنوع کردن پروازهای ایران ایر به اروپا برقرار کنند. گروه 7 شامل کشورهای کانادا، فرانسه، آلمان، ایتالیا، ژاپن، بریتانیا و ایالات متحده است. حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن با ماست. آقای علیزاده، به نظرتون این تهدید آنقدر جدی هستش که بتونه تهران رو متقاعد بکنه که همکاریاش رو کم بکنه با مسکو؟ خب در آغاز بذارید من بگم که سالی که نکوست از بهارش پیداست. یعنی این خبر به نظر من هولناکی میتونه باشه، به دلیل اینکه در تلقی من اگر این اقدام انجام بشه و تحریم برای پروازهای ایرانی انجام نشود، یعنی تحریم بشود که مانع پرواز اینها بشه، یعنی وضعیتی مانند لیبی زمان قذافی رخ میده، وضعیت مانند عراق در زمان صدام حسین رخ میده، یا همینک کلیه ناوگان هواپیمایی روسیه کلا تحت تحریم هستش. و میدونید تالی فاسد این که ناوگان هواپیمایی کشوری تحریم میشود این هست که صنعت گردشگری در وهله اول آسیب می‌بینه. خب هواپیما نمیتونن پرواز بکنه. ولی آقای علیزاده آنچه که شما دارید مقایسه می‌کنید بحث آسمان، پرواز ممنوع آسمان یک قلمرو هست در مثلا دارید مقایسه می‌کنید با لیبی و عراق، نه؟ بله، نه، لیبی و عراق که در آسمان ممنوع بوده، اما در روسیه پروازهای روسیه به تمام کشورهای جهان هم مورد تحریم قرار گرفته، حالا به استثنای اینکه مثلا به ایران پرواز میکنه یا به چین پرواز میکنه بکنن. میخوام بگم که تالی فاسد بسیار بزرگی داره و میدونید در این حالی که به اصطلاح ناوگان هواپیمایی مادر هم در ایران هستش، چون دیگری ها مانند آسمان و کیش و اینها که کوچک هستند و پروازهای چندان مهمی انجام نمیدن. ضمن اینکه همین الان
اطلاع دارید که ناوگان هواپیمایی ایران نمیتونه سوختگیری بکنه، وقتی میاد مثلا در لندن مینشینه نمیتونه سوختگیری بکنه و خودش مشکلاتی داره. میخوام بگم این تصمیم، این پیامی که 7 کشور برتر اقتصاد جهان گروه 7 صادر کردن، یه معنی این هستش که روش مطالعه شده که کدام صنعت ایران رو تحت فشار قرار بدن اگر که همکاری‌های بالستیکی تهران و مسکو ادامه پیدا بکنه و فکر نمی‌کنم به این متوقف بشن، یعنی تحریم‌های دیگری رو خواهند گذاشت و همه اینها در آستانه سال نوی که داره پیش میاد به نظر من خبر سهمگینی هستش برای تهران. ولی برمیگردم بازم به اول سوالم، فکر میکنید میتونه تهران رو متقاعد کنه که همکاریاش رو کم بکنه یا اونقدر تهدید بزرگی نیست براشون؟ ببینید حقیقتش این هستش که ما رفتارهای دوگانه ای رو شاهد بودیم، یعنی زمانی که روشن شد تهران کمک پهپادی میکنه یا کمک موشکی بالستیکی کرده، دیدیم آقای عبداللهیان اولش که تکذیب کردن، گفتن نه ما همچین موشکایی ندادن. بعد از اینکه لاشه‌هاش رو اوکراین نشان داد که اینها لاشه‌های موشک‌های ایرانی هستن، عبداللهیان چنین گفت که بله ما اینها رو پیش از جنگ اوکراین فروخته بودیم، خب اونها الان دارن استفاده میکنن دیگه، از دسترس ما هم خارجه. اگر این پیام تهران رو نگاه کنیم یعنی متوجه هستن که به اصطلاح در وضعیت تله تحریمی اما این بار از نوع اوکراین قرار بگیره. منظورم چیه؟ ببینید ما به طور معمول تحریم‌های هسته‌ای رو بیشتر مورد توجه داریم، تحریم‌های بسیار سنگین هسته‌ای، اما نوع دوم تحریم‌های حقوق بشری بودن. الان نوع سوم تحریم‌های بابت اوکراین هستش که داره بر تهران وضع میشه. همه اینها رو هم جمع بزنیم با وضعیت وخیمی که در تهران هست و با عنایت به این که میخوام بگم ما خیلی هم نچسبیدیم به روسیه، خیلی هم همکاری نظامی نداریم، ظاهراً به دنبال این خواهم بود که یک ظاهرسازی بکنن که نخیر ما فروشی انجام ندادیم، ولی از پیامی که گروه 7 داره صادر میکنه این هستش که اونها قانع نشدن، میدونن که در وضعیتی که حتی برخی سلاح‌ها رو روسیه کم آورده، الان روسیه داره از کره شمالی برخی سلاح‌های مورد نیازش رو یا بعضی موشک‌ها و بعضی توپخانه‌ها رو داره میخره. در این وضعیت که روسیه در این وضعیت قرار گرفته، فاصله انداختن بین تهران و مسکو هدف این گروه 7 هستش و امیدوارم که اینها عقل به خرج بدن و بفهمن که با این مسئله نمیتونن شوخی بکنن. اگر هواپیمای مادر میدونید از سال 1340 تأسیس شده، این هواپیمای مادر زمین گیر بشه، عملاً همین خورده پروازهایی که انجام میشه، یعنی سالانه حدود 7 میلیون نفر رو فقط همین ایرانیه داره جابجا میکنه. پس تصور کنین که این پروازها دیگه نتونه انجام بشه. خب کم کم به سراغ این میرن که یه زمانی بگن خب ما پرواز ممنوع داخلی، مانند لیبی و عراق که به دقت کردید بهش، پرواز ممنوع داخل کشور وضع بکنیم و اوضاع به شدت وخیم‌تر بشه. اینکه آیا واقعا تهران میتونه عاقلانه فکر بکنه یا نه، خب این مسئله هستش که ما میدونیم نابخردانی در حاکمیت کشور هستن و خیلی ریسک ها رو میپذیرن و آسیب هایی رو هم به کشور میزنن. اما مسئله‌ای که من حس میکنم این پیام بسیار پیام سهمگینیه. 7 کشور با اقتصاد برتر و ضمن اینکه برخی مهمی از این کشورها، ایتالیا، فرانسه، آلمان، بریتانیا، جزو خاک اروپا هستن، ستاشون جزو اتحادیه اروپا هستن، میتوانن اتحادیه اروپا رو با خودشون همراه بکنن بعد از این. فقط این 7 نباشه، اتحادیه اروپا بیان ملحق بشن. به حال شرایط برای تهران خیلی سخت‌تر خواهد شد. ممنونم از شما حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل. انتخابات ریاست جمهوری در روسیه و مناطق اشغالی در اوکراین و شبه جزیره کریمه شروع شده. وزارت خارجه اوکراین انتخابات روسیه را در سرزمین‌های اشغالی کشورش غیرقانونی خونده و از شرکای بین‌المللیش خواسته نتایجش رو به رسمیت نشناسند. در این انتخابات که رأیگیری اون 3 روز به طول می‌انجامه، تقریباً مشخصه که ولادیمیر پوتین با اکثریت قاطع آرا پیروز میشه.
مهم است که بر انسجام و عزم خود تأکید کنیم و با هم به پیش برویم. هر رأیی که می‌دهید با ارزش و معنادار است. بنابراین من از شما می‌خواهم که از حق رأی خود استفاده کنید. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام. با مساق عطابکی می‌دونیم که انتخابات در روسیه با انتخابات آزاد در دموکراسی غربی قابل مقایسه نیست، اما در عین حال هم آقای پوتین همچنان محبوبیت بالایی داره. چطور هستش که یک رهبری در میانه جنگ اینچنینی که نیمی از جهان هم باهاش مخالفت میکنه همچنان اینقدر مقبولیت داره؟ به خاطر اینکه هیچ گزینه دیگه ای رو آقای پوتین در صحنه سیاست روسیه باقی نگذاشته. تمام احزاب مخالف در حقیقت تعطیل شدن. نهادهایی که میتونستن بضاعت این رو داشتن که زمینه رو برای یک جنبش اجتماعی آماده کنن تعطیل شدن. آخرینش هم مموریال رو داشتیم، یکی از برجسته‌ترین نهادهای حقوق بشری با یک پیشینه بسیار بسیار بلند رو تعطیل کردن و از این دست زمینه رو برای رشد و شکلگیری هیچ آلترناتیوی، هیچ گزینه‌ای که قدرت حاکم رو به چالش بگیره و صدای متفاوتی داشته باشه در مورد جنگ اوکراین باقی نگذاشته. چقدر فکر میکنید که میتونه حداقل یک سیگنالی به آقای پوتین بده؟ حالا نتایج رأیگیری هنوز مشخص نشده، 3 روز طول خواهد کشید. اگر اقبالی که از او خواهد شد کمتر از اون چیزی باشه که اون انتظار داره. ببینید این انتخابات هم مهمه هم مهم نیست. مهم نیست به خاطر اینکه هیچ کاندید قدری نیست که در برابر آقای پوتین بایسته. 3 کاندید دیگه در انتخابات میان دوره‌ای، انتخابات محلی آرای بسیار بسیار کمی داشتن، 4-5% در سطح شهرها. و تنها آلترناتیوی هم که مطرح بود بوریس نادژین، در حقیقت او را هم که کنار گذاشتم به خاطر اینکه گفتم 15% رأی‌هاش جعلیه و از این دست. بنابراین آلترناتیو مطرحی رو نداره و مطمئناً پوتین به عنوان رئیس جمهور برگزیده انتخاب خواهد شد. اما از یک طرف دیگه مهمه اینی که چه تعداد رأی آقای پوتین به دست خواهد آورد. پوتین قرار بر این گذاشته که یه چیزی حدود 80-85% رو از آن خود کنه، آرا رو از آن خود کنه. این یعنی تایید سیاست جنگی پوتین. این یعنی در حقیقت شرایط رو برای یک کارزار تازه علیه اوکراین آماده کردن. این یعنی سربازگیری. این یعنی در حقیقت حمایت مردمی رو ادعا داشتن بر حمایت مردمی برای گسترش جنگ، کشوندنش به خارکوف، کشوندنش به اودسا و اون رویای بسیار بسیار دیرینه پا کشوندنش به کیف. بنابراین از این نظر مهمه که چقدر در حقیقت آقای پوتین میتونه تو این انتخابات رأی بیاره. اما از نظر دیگه که آیا واقعا پوتین گزینه دیگه در برابر پوتین هست که پوتین رو به چالش بکشه؟ به هیچ وجه. ممنونم از شما. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا گفته واشنگتن قویاً با اسرائیل، قطر و مصر در حال مذاکره برای یک معامله آزادسازی گروگان هاست. همزمان دفتر بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم آخرین پیشنهادات حماس برای توافق گروگانگیری رو غیر واقعی توصیف کرده، اما گفته که یک هیئت برای بحث در مورد موضع اسرائیل درباره این توافق به قطر میره. بلینکن گفته که اعزام این هیئت از اسرائیل منعکس کننده فوریت برای رسیدن به توافق در مورد آزادی گروگان هست. رئیس جمهور بایدن خیلی روشن گفتن با توجه به تعداد زیادی از غیر نظامیان در رفح، حدود 1/4 میلیون نفر که خیلی از اونها به گفته وزیر خارجه اتریش از سایر نقاط غزه آواره شدن، ما باید یک برنامه روشن و قابل اجرا رو طراحی کنیم، نه تنها برای محافظت غیر نظامیان از آسیب، بلکه برای اطمینان از اینکه از اونها به طور مناسب با سرپناه، غذا، دارو و لباس مراقبت میشه و ما هنوز چنین برنامه‌ای رو ندیدیم. اما
میتونم به شما بگم که ما قویاً با اسرائیل، قطر و مصر همکاری میکنیم تا شکاف‌های باقی مانده رو پر کنیم و تلاش کنیم به توافق برسیم. ما گفتگوهایی داریم که در حال حاضر در حال انجامه و من متقاعد شدم که این مذاکرات در روزهای آینده هم ادامه داره. اسرائیل یک تیم مذاکره کننده برای پیگیری این موضوع فرستاده و فکر میکنم این نشون دهنده احساس امکان و فوریت برای دستیابی به توافق آتشبس، بازگرداندن گروگانها و دریافت کمک‌های بشردوستانه بیشتره. این چیزیه که ما بهش متعهد هستیم و تا زمانی که لازم باشه دربارش کار میکنیم. همکارم عارف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. عارف، در همین ابتدای برنامه هم اتفاقا سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید هم حرف از این میزد که رسیدن به یک توافق احتمالی حالا در مسیر هموارتری قرار گرفته. چه میگن مقامات وزارت خارجه در مورد احتمال یک توافق بین اسرائیل و حماس؟ همینطور از فرداد اینجا وزارت خارجه آمریکا تاکید داره که تلاش میکنه در واقع تا فاصله رسیدن به یک توافق نهایی برای آزادی گروگان‌های اسرائیلی کمتر بشه. اشاره دارم به اینکه هنوز راه دشواری در پیش است، هنوز هم هموار بودن این مسیر خیلی روشن نیست، اما تلاش‌های دیپلماتیک در سطوح مختلف در جریان هست. نه تنها ایالات متحده آمریکا بلکه همونطور که در خبرهای اشاره شد طرف اسرائیلی و همینطور کشورهایی که نقش میانجی دارن مثل قطر و مصر داخل هستند درگیر هست و فاز جدیدی از گفتگوها قرار است به زودی آغاز بشه. اگرچند بخشش آغاز شده و در لحظه‌ای که آقای بلینکن با خبرنگاران در وین هم صحبت میکرد گفت همین لحظه بخشی از این گفتگوها در جریان هست و قرار است به زودی هم هیئت اسرائیلی به قطر بیاید تا برای بیشتر جزئیات بیشتر این گفتگوها و برای احتمال نهایی شدن یک توافق برای آزادی گروگان‌ها گفتگوهای مفصل و با جزئیات داشته باشه. اما چالش ها همچنان پابرجاست. یکی از چالش های اساسی اینجاست که توافق نظر یا اختلاف نظری میان طرف اسرائیلی و حماس خیلی زیاد است در مورد توقف یا در واقع کاملا یا وقفی کوتاه توقف کامل جنگ. نسخه از پیشنهاد حماس که توسط برخی رسانه‌ها منتشر شده یا ریویو شده گفته شده که حماس تاکید داره که در عوض رهایی گروگان‌های اسرائیلی باید صدها تن از زندانیان فلسطینی که در زندان‌های اسرائیل در حال حاضر هستند باید آزاد بشه و همینطور گفته که در دور دوم گفتگوها باید روی این بحث بشه که جنگ به صورت کامل باید متوقف بشه. اما طرف اسرائیلی مشخصاً بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته اصلاً متوقف شدن جنگ به صورت کامل فعلا اصلا در آجندا نیست. تنها و تنها طرف اسرائیلی حاضر است در مورد یک وقفه کوتاه صحبت بکنه تا در ادامه این وقفه کوتاه تبادل زندانی‌ها احتمالاً صورت بگیره یا توافق در مورد آزادی زندان‌ها صورت بگیرد. در این حال امروز رسانه‌ها گزارش دادند که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل طرح نظامی را برای راه اندازی یک عملیات جدید در رفح هم در واقع نهایی کرده و در این حال آنتونی بلینکن هم اشاره کرده که باید طرف اسرائیلی در جنگ محافظت غیر نظامیان را در اولویت قرار بده. فرداد برگردیم به شما. ممنونم از تو. همکارم عارف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا. در ادامه واکنش‌ها به صحبت‌های چاک شومر رهبر اکثریت دموکرات سنا که نخست وزیر اسرائیل رو مانعی برای صلح نامیده بود، میچ مکانل رهبر اقلیت جمهوری‌خواه سنا گفته اسرائیل مستعمره آمریکا نیست و مردم اسرائیل باید درباره رهبرشون نظر بدن. مایک جانسون رئیس مجلس نمایندگان هم این گفته‌ها رو نامناسب خونده. بنی گانتز وزیر ارشد عضو کابینه جنگ اسرائیل که یکی از گزینه‌های رهبری اسرائیل هم هست، با انتقاد از سناتور شومر خواهان عدم دخالت در سیاست اسرائیل شده. وزارت خارجه آمریکا هم در واکنش به انتقادات تند رهبر اکثریت سنای آمریکا به عملکرد بنیامین نتانیاهو گفته این اظهارات بیانگر مواضع این کشور نیست. سناتور چاک شومر در سخنانی بی سابقه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل رو متهم کرده که منافعش رو بر منافع کشورش ترجیح داده و به دنبال استفاده از اوضاع جاری برای ماندن در قدرت. چهارمین مانع عمده برای صلح بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل است که بارها در برابر خواسته‌های تندروها مثل وزیرانی از جمله اسموتریچ و بن گویر و شهرک نشینان کرانه باختری سرخم کرد.
صادقانه بگویم به اندازه کافی نشنیدم که رهبران فلسطینی از حماس و دیگر عناصر افراطی جامعه فلسطین ابراز نگرانی کنند. از آنها می‌خواهم که همین حالا صحبت کنند، حتی زمانی که ممکن است سخت‌ترین وقت ممکن باشد، چون این تنها راه واقعی برای احترام به همه کشته شدگان است. فراتر رفتن از دشمنی و خونریزی و همکاری با حسن نیت برای آینده بهتر. اگر ائتلاف فعلی نخست وزیر نتانیاهو بعد از فروکش کردن جنگ در قدرت باقی بماند و همچنان به دنبال پیشبرد سیاست‌های خطرناک و تحریک آمیز که استانداردهای فعلی آمریکا در رابطه با کمک را به چالش می‌کشد باشد، ایالات متحده چاره‌ای ندارد جز اینکه نقشی فعالتر در شکل دادن به سیاست اسرائیل با استفاده از احرام ما برای تغییر مسیر فعلی ایفا کند. همکارم آرش علی اینجا در استودیو با ماست. موقع است چنین صحبت‌هایی رو در مورد یک کشوری که باش خصومت دارن مثل ایران، کره شمالی، روسیه میزنن. یه بار در مورد متحد مهمی مثل اسرائیل چقدر مسبوق به سابقه است که در کنگره آمریکا یک مقام ارشدی در این اندازه اینقدر علنا علیه یک رهبر کشور متحد حرف بزنه. ببین، در تاریخ بین دو کشور روابط اسرائیل و آمریکا پر از فراز و فرود بوده، این واضح هست. یه زمانی در دهه 50 و 60 اصلا خیلی با هم در یک خط هم نبودن. حتی یه کارهای اون موقع اسرائیل کرد، دهه 50 گرفتن کانال سوئز، چیزایی که آمریکایی‌ها تهدید کردن نیروی نظامی میفرستن خودشون که اسرائیلی‌ها رو اخراج کنن. در طول 20 سال اخیر سابقه نداشته است، اما چند نکته یکی شما بهش اشاره کردی. یکی اینکه چرا چاک شومر این حرف رو زده است. عالی ترین مقام یهودی در تاریخ آمریکا. فشارهای زیادی اینجا در آمریکا هست از طرف سیاستمداران که متهم میکنن برخی از دموکرات‌ها رو به یهودی ستیزی. در مورد آقای چاک شومر نمیتونن این کارو بکنن. این یک. دوم، صحبت‌هایی که ایشون کرد، گفت بله در قلبش اعتقاد داره که بنیامین نتانیاهو میخواد به اسرائیل خدمت بکند، اما این چیزی که آقای چاک شومر گفت این است که به خاطر که نتانیاهو میخواد بر مسند قدرت باقی بماند، یه سری اولویت‌ها رو داره فدا میکند، از جمله صلح. و بعد ادامه داد، گفت 3 تا عامل دیگه هم هست. یکیش حماس و اون نیروهایی که کمک میکنن به حماس و اجازه میدن در اون منطقه فعالیت کنه. سومیش ایشون گفت اون شهرک نشینان راستگرای افراطی است که در جامعه و در بخش بدنه سیاسی اسرائیل هستند. چهارمیش هم گفت دولت خودگردان فلسطینی و محمود عباس. سوال اینجاست که جای آیت الله خامنه‌ای اینجا کجاست؟ چگونه است که الان ناگهان دموکرات‌ها که تا همین امروز هر وقت راجع به اسرائیل صحبت می‌کردن اسم خامنه‌ای و سپاه رو می‌آوردن؟ آیا واقعا الان بعد از این همه مدت آقای چاک شومر نمیدونه که بعضی از اون افرادی که حمله کردن روز 7 اکتبر در تأسیسات سپاه آموزش دیدن، سپاه است که این پول‌ها رو بهشون میده، بدون پهپادهای سپاه هوتی‌ها نمیتونن این حملات رو انجام بدن؟ بعد شما این رو میذارید در کنار خبر دیگری که 2 روز پیش شنیدیم در مورد مذاکرات پشت پرده و محرمانه کاخ سفید با جمهوری اسلامی، مذاکراتی که من میذارم تو گیومه میگویند غیر مستقیم بوده است. میذارم تو گیومه چون ما اونجا نبودیم بدونیم غیر مستقیم بوده است یا نبوده است. بچه‌م درس کرده است. بعد از 2 ماه تازه مشخص شده است آقای برت مکگرک از کاخ سفید رفته است اونجا با آقای کنی نشستن و حالا چه مستقیم چه غیر مستقیم. ایرانی ها میگویند در این مذاکرات یک کلمه راجع به مسئله هوتی ها و دریای سرخ صحبت نشده است. اگه نشده است راجع به چه چیزی صحبت شده که الان ما میبینیم آقای چاک شومر الان اینجوری بی‌محابا به اسرائیل میتازد. من نمیخوام به گمان زنی بپردازم، زن اینو که دموکرات ها دارند با جمهوری اسلامی پشت پرده لابی میکنند، مخصوصا از زمانی که دولت بایدن اومد که دیگه علنا این رو گفت که ما میخوایم برویم. به نظر میآید الان با این سخنرانی که آقای چاک شومر در صحن علنی استنا کردن، واقعا یک چرخش بزرگ 180 درجه‌ای دور شدن از حزب لیکود و نزدیکتر شدن به جمهوری اسلامی به نظر میاد دستور کار دموکرات هاست. ممنونم از آرش علی همکارم اینجا در استودیو با ما. وال استریت ژورنال میگه سامانه‌های تسلیحاتی پیچیده و گران قیمتی که فقط در انحصار قدرت‌های بزرگی مثل آمریکاست در جنگ‌های آینده آسیب‌پذیرند. یک ناخدای بازنشسته نیروی دریایی آمریکا و یک عضو سابق نیروی دریایی که این مقاله رو نوشتن میگن ناوهای هواپیمابر و بمب‌افکن‌های میلیارد دلاری که توسعه و ساختشون زمان و منابع هنگفتی نیاز داره در برابر پهپادهای مثل شاهد 136 که تقریباً هر ارتش و گروه مسلحی میتونه با $20,000 به دست بیاره به زودی آسیب‌پذیر میشن. استفاده از پهپادهای
انتحاری در درگیری‌ها از جمله در جنگ اوکراین و روسیه گسترش پیدا کرده. این پهپادها عمدتاً سلاح‌های آماده شلیکن که از راه دور کنترل میشن. مقامات سابق ارتش آمریکا میگن اگر از این پهپادها به کمک هوش مصنوعی به صورت گروهی و هماهنگ استفاده بشه میتونه تهدیدی جدی برای ناوشکن‌ها و سامانه‌های نظامی گرانقیمت باشه. در مقاله اعضای سابق ارتش آمریکا آمده که پنتاگون هم سیستم‌های پهپادی هوشمند قابل هدایت با هوش مصنوعی میسازه و در تلاش سامانه‌هایی برای دفاع در برابر حمله گروهی پهپادها توسعه بده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، آیا این تحلیل درست هستش که زمان سلاح‌های پرهزینه و پرزحمت مثل ناوهای هواپیمابر و جنگنده‌های پیچیده‌ای که آمریکایی‌ها به خصوص می‌سازند و دارن آرام آرام داره به پایان میرسه با آمدن سلاح‌های نسبتاً ساده‌تری مثل پهپادها؟ بله، فناوری جدید تغییرات قابل توجهی در ماهیت جنگ داده و در آینده بیشتر هم خواهد داد. ما فکر می‌کنم از زمان جنگ بین ارمنستان و آذربایجان بود که ما نقش هواپیمای بدون سرنشین بزرگ و کوچیک به خصوص درون‌های کوچیک ارزون قیمت رو در تاثیرشون رو در جنگ ها دیدیم و جنگ اوکراین هم یک مثال خیلی خوبی هستش که میتونه در نهایت تعیین کننده باشه تا چه حد تغییر داده مسیر جنگ و در آینده هم ممکنه بیشتر از این تغییر بده. هم کشور روسیه و هم کشور اوکراین سرمایه‌گذاری عجیبی کردن در ساختن انواع درون ها و به کار بردن اونها در حجم گسترده. خب البته دو نکته این انقلاب جدید دو نکته رو میتونه باعثش بشه و بیشتر تاثیرگذار باشه. یکی ارزون بودن این درون ها هست، درون هایی که بله درسته از خیلی سال پیش در خدمت نیروهای مسلح بودن برای مصارفی مانند شناسایی هوایی و همینطور هم نوع ارزون قیمتش ساله که در بازارها هستن. شما از $1,000-2,000 میتونستین بخرین، الان که با $40-50 هم شما میتونین یک درون کوچیک بخرین که دوربین 4K روش داشته باشه و این فناوری خیلی به وفور و خیلی راحت در دسترس مردم و در این حال در دسترس نیروهای مسلح قرار گرفته. میتونن درون‌های خیلی ریز، درون‌هایی که به اندازه یک حشره هستن و میتونن از سوراخ کنار در و پنجره وارد ساختمان‌ها بشن و ببینن اون تو چی میگذره و اگر هدفی اونجا هست به سمت هدف برن، اون شخص خاص رو که مورد نظرشون هست خنثی بکنن. اینها نشون دهنده تغییرات عمده‌ای که در جنگ‌ها به وجود خواهد اومد. ارزون بودن و به وفور دسترس بودن هواپیما بدون سرنشین و از طرف دیگه استفاده از هوش مصنوعی و فناوری ماشین لرنینگ، یعنی خود آموزی ماشینی باعث میشه که این درون ها با همدیگه در ارتباط باشن، شبکه بشن و بتونن به تعداد بسیار فراوون به هدفهای مهمی که تا حالا در مقابل این تهدیدها میشه گفت تقریبا مصدوم بودن حمله بکنن و در حقیقت دفاع رو در مقابل خودشون بی اثر بکنن و بتونن از سمت‌های مختلف به تعداد بالا اون هدف رو از خاصیت بندازن، از کار بندازن و حتی نابود بکنن. این تهدید در محدوده هندو-پاسیفیک ایالات متحده متوجه شده که یکی از راه حل‌هایی هست که میتونه در مقابل تعداد بیشتر سخت افزارهای چین و همینطور بعد مسافت قابل توجه در منطقه هندو-پاسیفیک میتونه با استفاده از فوج‌های درون‌ها فائق بیاد و سرمایه‌گذاری خیلی زیادی کرده تحت پروژه رپلیکیتور پنتاگون که میخواد ظرف چند سال آینده چندین هزار و حتی تا نزدیک 1 میلیون درون خیلی کوچک و ارزون قیمت تولید بکنه که نکته مهم اینها اون توانایی نرم افزاری و شبکه شدن نرم افزاری و استفاده از هوش مصنوعی و همینطور اون فیدبکی که اینها با اون دوربینایی که روی دماغشون دارن میتونن به مراکز فرماندهی و کنترل برگردونن هست.
در خاورمیانه هم مسلما این تهدید به یک شکلی دیگه‌ای خودش رو نشون داده و اونم استفاده از این فناوری ها نه تنها توسط کشورها هست بلکه به وسیله گروه‌های مسلحی که حالا یا وابستگی به کشورها دارن یا نه گروه مسلح تروریستی هستن و اونها هم نشون دادن که میتونن در مقابل سیستم‌های پدافندی و دفاعی بسیار پیچیده کشورهای مثل عربستان سعودی خیلی موفق باشن و در آینده هم باعث نگرانی خیلی زیادی شده که اگر این سیستم‌ها بتونن به صورت فوجی و به صورت شبکه شده به کار بیفتن علیه این چنین اهدافی، میتونن واقعا سیستم‌های پدافند هوایی رو اشباع بکنن و اونا رو از کار بندازن و در ادامه میتونه فوج‌های دیگه‌ای به هدف‌های دیگه‌ای حمله بکنن، هدف‌های دیگه‌ای در یک کشوری که در سیستم پدافند هواییش و رادارهاشون و سنسورهاشون به این شکل کور شده و در مقابل این موج‌های بی‌پایان زنبوروار این درون‌های کوچک و ارزان بدون دفاع هستند. حملات 7 اکتبر یک مثال کوچکی بود که چطور حماس تونست با از کار انداختن چشمه‌های اسرائیل در مرز غزه بتونه دیوارهای دفاعی رو باز کنه و وارد اسرائیل بشه. این نگرانی وجود داره که این فوج‌های درونی بتونن در آینده با آسونی بیشتری انجام بدن و در مقابلش حالا آمریکا نه تنها خودش میخواد در این کار حرف اول بزنه، در حقیقت پیشروی فناوری باشه با توجه به پیشرفت‌هایی که چین و روسیه در این زمینه کردن، در این حال روش‌های دفاعی رو هم سرمایه‌گذاری زیادی کرده. یکی از اون روش‌ها استفاده از امواج مایکروویو بسیار قوی هست و همینطور هم سیستم‌های لیزری که تفنگ‌ها یا گان‌های لیزری که با قدرت بالا بتونن این درون‌ها رو به تعداد زیاد از کار بندازن. پس می‌بینیم که این جنگ بین مغزها هست، جنگ‌های آینده. از یک طرف AI، هوش مصنوعی و این توانایی‌های شبکه شدن از یک طرف، همینطور هم روش‌های دفاعی از اونها هم باید به همون ترتیب با هم شبکه بشه و کشورهای منطقه باید با همکاری با هم در مقابل این مشکلات و تهدیدها راه حل پیدا کنن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همیشه. مجمع عمومی سازمان ملل با 115 رأی مثبت قطعنامه‌ای رو برای مبارزه با اسلام هراسی تصویب کرده. بر اساس این قطعنامه 15 مارس به عنوان روز بین‌المللی مقابله با اسلام هراسی انتخاب و نامگذاری شده. این قطعنامه هر نوع اظهارات تنفرآمیز و خشونت علیه مسلمانان رو محکوم کرده و از تقویت تلاش‌های بین‌المللی برای ارتقای مدارا، تحمل و صلح حمایت می‌کنه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست با جزئیات بیشتر درباره این قطعنامه. چه آمده در این قطعنامه و چقدر با استقبال رای دهندگان مواجه شد؟ قطعنامه امروز پس از این تصویب میشه که در چند ماه گذشته مخصوصا پس از حمله حماس به اسرائیل جهان شاهد افزایش افراطگرایی در اکثر نقاط جهان بوده. سازمان ملل و دولت‌های زیادی در هفته‌های گذشته مخصوصا درباره افزایش یهودی ستیزی در واقع و اسلام هراسی هشدار دادند. پیشنویس قطعنامه امروز از سوی پاکستان و سازمان همکاری‌های اسلامی پیشنهاد شده بود و ساعتی قبل همونطور که تو گفتی با اکثریت آرا به تصویب رسید. هیچ کشوری به این قطعنامه رأی مخالف نداد، ولی خیلی از کشورهای اروپایی به دلایلی مختلف به این قطعنامه رأی ممتنع دادند. بر اساس این قطعنامه فردا کشورها موظف خواهند بود تا هر گونه اظهارات تنفرآمیز و خشن علیه مسلمانان رو محکوم کنند. قطعنامه همچنین خواستار تقویت تلاش‌های بین‌المللی برای ارتقای مدارا، تحمل و صلح شده. موضوع مهم دیگه‌ای که در این قطعنامه کشورهای مسلمان مخصوصاً خواستارش شدن این هستش که کشورهای مسلمان خواستار گزینش یک فرستاده ویژه از سوی سازمان ملل هستند برای مبارزه با اسلام هراسی، که یک فرستاده ویژه بتونه در مورد اسلام هراسی گزارش‌های ویژه‌ای برای مجمع عمومی یا کشورهای عضو سازمان ملل و جامعه جهانی تهیه بکنه
بکنه. باید بگم که جمهوری اسلامی ایران هم یکی از کشورهایی بود که یک سخنرانی طولانی در این مورد و در مورد اسلام هراسی داشت و همچنین از این قطعنامه حمایت کرده. در مورد این موضوع باید بگم که امروز همچنین فرداد کارشناسان شورای حقوق بشر سازمان ملل هم هشدار داده بودند که آزار و اذیت، ارعاب و خشونت مبتنی بر مذهب از جمله علیه مسلمانان به سطوح هشدار دهنده‌ای رسیده و کارشناسان سازمان ملل از کشورهای دولت‌ها خواسته بودند که در چارچوب حقوق بین‌الملل با همه اشکال نفرت مذهبی از جمله اسلام هراسی مبارزه کنند. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل در نیویورک. دولت بریتانیا با ارائه طرحی به پارلمان کشور تعریف جدید و به‌روز شده‌ای از افراط‌گرایی رو به عنوان تهدیدی برای ارزش‌های بریتانیا پیشنهاد کرده. این طرح که در پاسخ به افزایش افراط‌گرایی در جامعه بریتانیا ناشی از حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل تهیه شده، سعی در دقیق و واضح‌تر کردن تعریف افراط‌گرایی داره. بنا به بیانیه دولت، در حالی که حوادث یهودی ستیزانه در انگلیس در سال 2023 در مقایسه با 2022 147% افزایش داشته، در 4 ماه اخیر بر رفتارهای اسلام هراسانه هم 335% افزوده شده. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن با ماست. خانم تبری، به گمانم در موارد اینچنینی همیشه به قول غربی‌ها شیطان یا پیچیدگی در جزئیات هست. چه می‌دونیم در مورد جزئیات این طرح و چقدر نگرانی میتونه وجود داشته باشه در مورد برخوردهای پلیس با جوامع مختلف؟ خب این دفعه اولی نیستش. میدونید که زمانی هم که داعش فعال بود در بریتانیا قوانینی گذرونده شد بر علیه تروریسم، بر علیه افراطگرایی و تندروی‌ها و همچنین علیه اسلامگرایی، علیه یهود ستیزی. اینها مسائلی هستش که ببینید اگر که شما اجازه بدید که مسلمان‌ها یهودی‌ها رو هدف قرار بدن، بعد از اون طرف هم واکنش نشون داده میشه. یعنی یک قضیه‌ایه که وقتی افراطگرایی از یک سو انجام میگیره، از سوی دیگه هم تقویت میشه. این همون مسئله‌ایه که در خود فلسطین و اسرائیل هم هست، ولی در اینجا جلوش گرفته میشه برای اینکه اینجا یک جامعه دموکراتیک، جوامع متعددی در کنار هم در صلح و صفا زندگی میکنن. تعریف به اصطلاح افراطگرایی معلومه. شما اگر که دموکراسی رو، اونهایی که دموکراسی رو میشناسن میدونن که از اصول دموکراسی رواداری، احترام متقابل، شعارهای تند و خشن ندادن، مثلا به کسی نباید بگن مرگ بر کسی یا مرگ بر یه ملتی یا غیره، اینها معلومه. ولی بعضی وقتا فراموش میشه در بحران حوادث که الان خب ما دچار اون بحران هستیم به دلیل جنگ اسرائیل و فلسطین و دولت میخواد سعی بکنه که با تقویت کردن این گفتارها و این موازین، این اصول پایه‌ای دموکراسی مردم رو آگاه بکنه که یک سری فعالیت‌ها قابل قبول نیست. در ضمن مسئله دیگه هم که هست اینه که یک عده که ساکن اینجا نیستن، مال این کشور نیستن، با ویزا میان به اینجا و در این تظاهرات و در این رفتارها شرکت میکنن. حالا دولت میگه که ما اگر کسانی رو ببینیم که این بریتانیایی نیستن و به این کارها دست میزنن، خب ویزاشون رو باطل میکنیم یا پسشون میفرستیم یا اینجور مسائل. به هر حال یک مقدار پیشگیری برای این پولاریزه شدن جامعه است. یعنی جامعه وقتی دو قطبی میشه، این افراطی‌گرایی تشدید میشه خودش. آقای مایکل گفت که وزیر جوامع یا وزیر جامعه هستش در اینجا، هدفش این هست که جامعه رو آرام بکنه برای اینکه ثبات و صلح رو به جامعه برگردونه. ولی خانم تبری، نگران نیستید که وقتی دولت متولی میشه که چه بیانی افراطی هست و چه بیانی نیست، این میتونه مسیر خطرناک باشه برای آزادی بیان؟ خب خیلی ها این حرف رو میزنن، میگن آزادی بیان باید مراعات بشه، ولی آزادی بیان و هیچ آزادی دیگه بی قید و شرط نیست. تمام آزادی ها مشروط به قانون هستند. تا جایی که مشروط به قانون باشه آزادی هستش. تا جایی که آزادی دیگری رو سلب نکنه
آزادی دموکراتیک هستش. ولی اگر بخواد از اون حد خارج بشه، اون وقت به هرج و مرج، به بی‌ثباتی، به تنش و اینجور مسائل میرسه. شما الان نگاه بکنید، در بریتانیا 2 نماینده مجلس به قتل رسیدن، یکی از طرف افراطی‌های مسلمان، یکی از طرف افراطی‌های دست راستی. بعد ما الان همین چند شب پیش یک نماینده مجلس بود که خودکشی کرده بود ولی خوشبختانه نجات پیدا کرد. خب اصلا نماینده‌های مجلس، افرادی از دولت و وزرا همه دارن میگن ما نگران جانمون هستیم. چرا نگران جانشون هستن؟ برای اینکه همین افراطیگری ها در جامعه تشدید شده و دولت در اینجا باید بیاد و آگاهی ایجاد بکنه و نشون بده که اون چه که خلاف موازین و به اصطلاح اون ارزش‌های اولیه یه جامعه دموکراسی هست قابل قبول نیست و باید از اونها احتراز کرد و اگر گوش نکنن، قبول نکنن، به تبع با قانون روبرو هستن. قانون هم پلیس میادش، ازشون میخواد، به دادگاه میرن و دادگاه تعیین میکنه که کارشون درست بوده یا نبوده. ولی قبول دارید که دموکراسی ها هم میتونن ناقض آزادی بیان باشن؟ اینطور نیست؟ الان مثلا در شبکه‌های اجتماعی به خاطر همین بند 127 حالا قانون قدیمی تر هست، 127 قانون ارتباطات بریتانیا، تعداد زیادی آدم هستن که به خاطر نوشتن مطلبی در توییتر یا فیسبوک، حالا خیلی ها میگن نفرت آمیز بوده حرفاشون، در زندان هستن. بیاناتی که ممکنه اونها اگر در ایالات متحده مثلا در شبکه‌های اجتماعیشون مینوشتن ممکنه تقبیح میشدن اما روانه زندان نمیشدن. بله، در اینجا قانون بسیار بسیار مراعات میشه و یکی از قانونمندترین کشورهای فکر میکنم دنیاست و مردم میان اینجا برای اینکه دعواها و مسائلشون رو به طور قانونی حل کنن. من فکر میکنم اعتماد زیادی به قوانین در این مملکت هست و اگر کسانی از صحبتاشون یا از حرفشون جلوگیری شده، این به خاطر این بوده که قانون رو نقض کردند. ببینید الان مسئله دیگه است، این رسانه‌های شبکه‌های اجتماعی خیلی زیان‌هایی هم دارن، در این حال که منافع بسیاری دارن، زیان‌های بسیاری هم دارن. فرضاً یکی از چیزایی که این روزها خیلی براش کمپین میکنن این جلوگیری از این مطالبی هستش که جوانها رو وادار به خودکشی میکنه یا ناامیدی میکنه. اینها همه مسائلی که باید بهش پرداخته بشه و ازش جلوگیری بشه و اگر با قانون ازش جلوگیری بشه بسیار درسته به نظر من، برای اینکه دموکراسی مبتنی بر قانونه. قانون بر تمام مسائل دیگه ارجح هستش، بر تمام قدرت‌ها ارجح هستش. شما میدونید در این مملکت قانون ربطی به دولت نداره. قوه قضاییه بریتانیا هر دموکراسی به طور و به خصوص در این کشور و در کشورهای اروپایی به طور کامل از دولت جدا هستش. آره، البته در بریتانیا قانونگذار و قوه اجرایی تقریبا یکی ان دیگه، دولت نه این کاملا اشتباه خوندن به اصطلاح قوانین بریتانیاست. اینطور نیست، برای اینکه در بریتانیا بسیاری قوانین نانوشته هستش. شما وقتی که یک قاضی وارد اتاق میشه، نخست وزیر باید جلو پاش بلند شه. قاضی بر همه چی ارجحه، قضاوت و قانون بر همه چی ارجحه. در بین قوه مجریه و بین قوه مجریه، قوه قضاییه رو نگفتم، بین قوه مجریه و مقننه رو گفتم. قوه مقننه و قوه مجریه هم به ظاهر اینطور میاد. ببینید سیستم بریتانیا طوری هستش که شما بهشون میگن فرانت بنچ، کسانی که وزیر یا در دولت هستن و در چند ردیف اول در مجلس میشینن، اونها نمایندگی میکنن دولت رو. کسانی که در بک بنچر هستن، پشت نشستن، اونها خواست به اصطلاح افرادی رو که بهشون رای دادن صدای اونها هستند. به علاوه این که خب اپوزیسیون قانونی در اونجا وجود داره، اونها هم جلوی دولت و جلوی بقیه میستند. این در روابطی که در اینجا حاکم هست
اون مسئله رو بهش به طور کامل میپردازه و دولت نمیتونه در مسائل حقوقی تأثیر بگذاره. قانون وضع میکنه، به هر حال اگر دولتی باشه که نتونه قانون وضع کنه که خب ساقط میشه، باید دولت قانون وضع کنه، ولی اون قانون به بحث گذاشته میشه، مخالفت باهاش میشه، تعریف میشه و در یک توافقی اون قانون وضع میشه. و بعدم خاطرتون هست در زمان آقای بوریس جانسون که میخواست قانونی وضع بکنه که خلاف بسیار عرف این مملکت بود، همه جلوشو گرفتن و اجازه ندادن که این کار انجام بشه. یعنی اگر جایی دولت بخواد از خطوط خودش پاشو اونورتر بذاره، بسیار مکانیزم‌های جلوگیری از اون وجود داره. اون مکانیزم‌های کنترل و تثبیت به طور کامل در اینجا کار میکنه و رسانه‌ها هم یکی از اون مکانیزم‌های کنترل و تثبیت هستن. بنابراین خیلی پیچیده ممکنه باشه، به ظاهر ممکنه اینطور به نظر بیاد، ولی در واقع اینطور نیست. به نظر من سیستم دموکراسی در این کشور یکی از بهترین است، ولی فراموش نکنیم که دموکراسی یک نظام کامل نیست، همونطور که چرچیل گفته، ولی بهترین نظامیه که تا حالا میشناسیم. حالا اگر چیز دیگه رو میتونیم جانشینی بکنیم اون بحث دیگری است. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن با ما. تاکسی های بدون راننده حالا قرار وارد بزرگراه‌های آمریکا بشن. وایمو استارتاپ تاکسی های خودران شرکت گوگل پیشتر از این وسایل نقلیه بدون راننده در سان فرانسیسکو آغاز کرده بود. وایمو برای آزمایش این تاکسی ها در بزرگراه از کارمندانش به عنوان مسافر استفاده کرده. این آزمایش برای مقابله با خطرات رانندگی در بزرگراه‌ها برای این اتومبیل های خودران انجام میشه. وایمو هنوز اعلام نکرده حضور این وسایل نقلیه برای استفاده عموم چه زمانی خواهد بود. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ما. ناظمی، همین الان هم در بعضی شهرهای آمریکا مثل سان فرانسیسکو و سن دیگو و اگر اشتباه نکنم حتی در بخشی از لس آنجلس شرکت استارتاپی هستند که خودروهای خودران دارن که بدون راننده دارن فعالیت میکنن. اما چقدر مهم هست این که وارد بزرگراه‌ها بشن و چقدر راه رو میتونه باز بکنه برای اینکه فراگیر بشن؟ ولی این اتفاقا مسیر خیلی طولانیه که این شرکت‌ها طی کردن. خود شرکت گوگل و شرکت ویمو که قبلا اسمش بود پروژه اتومبیل‌های خودران گوگل، بعد رفت قالب پروژه ایکس فکتوری گوگل و بعد الان تبدیل شد به شرکت ویمو. تو دو تا شهر حداقل به طور عمومی کار میکنه، توی شهر فینیکس تو آریزونا و سان فرانسیسکو، و به زودی قراره که در لس آنجلس و در واقع فکر کنم آستین تگزاس هم فعالیتش رو شروع بکنه. اپلیکیشنی داره شما میتونید دانلود کنید مثل اوبر یا در ایران تپسی و بقیه چیزها، در واقع اون رو صدا بکنین. پروژه خیلی طولانی هم بود، یعنی گوگل این پروژه از 2005 شروع کرد، رقبای جدی هم داره. نکته خیلی مهمی که وجود داره این هستش که اگرچه این درون شهر که یه ذره پیچیدگی رانندگیش از سخت‌تر باشه الان رشد کرده و در به شکل آزمایشی داره اتفاق میفته، اما اون جایی که کارکرد اصلی خودش رو نشون میده اتفاقا در بزرگراه هستش. یعنی شاید جایی که در میان مدت بتونه این فناوری تأثیر مهم اقتصادی بذاره و تبدیل بشه به یه موضوع جذاب زمانیه که حمل و نقل بار بین جاده‌ای رو تو مسیرهای طولانی بر عهده بگیره. چرا این اهمیت داره؟ چون در این صورت شما دیگه محدودیتایی که برای تعویض راننده دارید رو نخواهید داشت، هزینه راننده رو کم می‌کنید، نگران خستگی یا رانندگی در شب یا رانندگی در شرایط بد جوی نیستید، میتونید ناوگان حمل و نقل جاده‌ای خودتون رو مستقل از شرایط انسانی و شرایط جوی به طور دائم ببرید. خب این برای شرکت‌هایی که در فرآیند توزیع هستن، محصولاتشون رو میخوان، فوق‌العاده مهمه. البته دو تا مانع بزرگ در این وسط وجود داره. یکی این که ما زمانی که این فرآیند رو شروع بکنیم و به خصوص حالا میگم خودروهای کوچیک نه کمتر خودروهای کوچیک، خودروهای بزرگ، کامیون‌ها رو مجهز به این بکنیم، دو تا مسئله نگران کننده است. یکی از لحاظ فنیه، یکی زیرساختی که در واقع ارتباطات این رو بتونه حفظ بکنه، ما مطمئن باشیم که در تماس میمونه، سنسورها درست کار میکنن و امکان هک اونها به وجود نیاد. ما الان گاهگداری شاهد مثلا سرقت جاده‌ای هستیم، یه کامیونی رو گروهی جلوشو میگیرن، اون موقع ممکنه که از طریق بشه هک بتونن این کار رو انجام بدن. اما شاید در کوتاه مدت و میان مدت مشکل اصلی که پیش روی اجرایی شدن این طرح باشه انجمن‌های صرفی و نهادهای در واقع حامی رانندگان هستن. شما خاطرتون هست در جریان کووید در ایالات متحده و آمریکا
سر جریان این که کسانی که واکسیناسیون نشده بودن اجازه عبور از مرز رو نداشتن منجر شد که اون در مثلا کانادا تسخیر اتاوا اتفاق بیفته، به خاطر که راننده‌های کامیون گفتن که ما می‌خوایم بریم به واکسن هم نمی‌خوایم بزنیم و در نهایت به نوعی دولت عقب نشینی کرد تا حد زیادی. اینکه آیا در واقع نهادهای صنفی که حامی حقوق کارگران و به خصوص رانندگان هستند اجازه ورود این ابزار رو میدن که اگر امنیتش تضمین بشه برای شرکت‌ها فوق‌العاده به صرفه است. یعنی شما قبول دارید که ممکنه به تعویق بندازن، ولی این بازی که آخرش باخته دیگه، اینطور نیست مثل اینه که اونایی که اسب پرورش میدادن بخوان در مقابل اتومبیل بایستن. 100% این نکته خیلی مهمه. یعنی به نظر میرسه یکی از اشتباهایی که حالا ما نمونهشو در مثلا فرض کنید در مورد هوش مصنوعی در اعتصابات و مربوط به هالیوود هم دیدیم. کاری که اتفاق داره میفته اینه که ما به جایی که یه ذره فردای امروز رو ببینیم بلافاصله همین لحظه رو داریم میبینیم. این که ممنوعش بکنیم صرفاً تأخیر انداختن باخت قطعیه به قول شما. کاری که باید انجام بشه اگر این نهادها هستن اینه که درخواست بکنن بخشی از سودی که جمع میشه صرف تربیت و در واقع به روزرسانی نیروی کاری بشه که بتونه حالا بیاد در بخش به جایی که پشت فرمون بشینه بخش مدیریت مثلا تکنولوژی رو انجام بده، در واقع انتقال تخصص باید صورت بگیره. اما حالا این یه ذره بخش غیر فنی ترشه. تو بخش فنی ولی به خصوص با دستاوردهای الگوریتمی که این مدت داشتیم به نظر میرسه سرعت رشد خیلی عالیه. نکته‌ای که به نظر میرسه تو بخش فنی خیلی باید در واقع بهش نگاه بکنیم و ببینیم که چه مسیری رو پیش میره، مسئله امنیت در واقع دسترسی بهش، احیانا هک‌های مربوط به اون هستش، چون این دیگه داستانیه که میتونه رسما خطرناک باشه. در این حال چقدر فکر میکنید که با پیشرفت بی سابقه هوش مصنوعی این میزان امنیت میتونه بالا بره؟ چون به نظر میرسه که خیلی سختگیرتر هستن در مقایسه با انسان برای ماشین. یعنی اگر تصادف جاده‌ای انسان 1% باشه، برای ماشین میخوان تقریبا 0 باشه. کاملا همینطوره. فعلا هم آزمایش‌های نمونه‌هایی که مثلا از همین شرکت وارد فرنجان نشون میده که تصادفایی که داشته فوق‌العاده کم بوده، اکثر اوقات مقصر نبوده. ولی به هر حال یادمون باشه که اگر یه همچین مورد تصادفی اتفاق بیفته خبری که دورش ایجاد میشه اینه که یه ربات زد آدمو کشت، دوران ترمیناتور فرا رسید، در حالی که ممکنه 50 مورد معاودش تصادف انسانی باشه. این رو رعایت میکنن. اما در واقع استفاده از هوش مصنوعی که گفتیم کار جذابی که میتونه انجام بده از لحاظ اقتصادی عرض میکنم، دوباره میگم ممکنه رانندگان مخالف باشن، اینه که این شبکه حمل و نقل هوشمند رو میتونه در قالب مدیریت زمانی هماهنگ با هم انجام بده. زمانی که اینها حرکت میکنن، زمانی که میرسن، چگونه ترافیک جاده‌ای رو کنترل بکنه، همراه با داده‌هایی که همزمان از تک تک اینها میگیره پردازش میکنه و متناسب با انبوهی از ورودی‌هایی که داره در واقع بهش پاسخ میده. این فوق‌العاده کار جذابی در آینده است. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.